इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा ماشاءالله که هر دوتا دخترتون خیلی خوبن. اما ما میخوایم که حنا دخترتون عروسمون بشه. فردا نوبت دکتر دارین مگه نه؟ نوره خانم، این پرونده رو بذار اونجا. یه لحظه. چرا اونجا گذاشتی؟ اگه حنا یا رومی ببیننش چی؟ بهشون چی بگم؟ تا کی پنهونش میکنین؟ بالاخره که اونا تو خنده های اونا رو نمیبینی؟ خنده هاشون تنها سلاحیه که میتونم با این بیماری بجنگم. اگه اونم از خودم بگیرم همین امروز میمیرم. لطفاً محض رضای خدا از اینجور حرفا نزنید. نتایج آزمایشتون خیلی خوب بود. نتیجه که خوب بوده، اما کبدم داره روز به روز بدتر میشه. داروها اگه تاثیر نداشته باشه باید شیمی درمانی کنم و من توان پرداخت هزینه‌اش ندارم. چی کار داری میکنی؟ اگه اینطوری گریه کنی پس من پشیمون میشم که چرا به تو اینو گفتم. من اینقدر شجاع نیستم. اینکه این 6 ماهو چطوری گذروندم فقط خود خدا میدونه. فقط پیش خدا دعا کن و بهش اعتماد داشته باش. خودش همه چی رو خوب میکنه. انشالله. حتی خدا نصف نگرانیمو برطرف کرد. راستش من بیشتر از بیماری خودم نگران و پریشان آینده حنا و رومی بودم. خدا رو شکر با آینده حنا الان امیدوار شدم. فقط همینقدر پیش خدا دعا میکنم که برای رومیم هرچه زودتر مسئولیتمو به جا بیارم. انشالله. شما بیشتر به فکر سلامتی خودتون باشین. سایتونم همیشه بالا سرمون باشه.
شده؟ آرومی چرا گریه میکنی؟ آرومی چی شده؟ بیا بشین. چی شده؟ چی شده؟ بابا اول سیگار بعد بازی. اصلا گوش نمیدید. شما اینجا نشستی و داری باش کارت بازی میکنی؟ میخوای ازدواج کنی یا نه؟ چی؟ تو چی داری میگی؟ من خیلی باهات خوشحالم. چرا باید ازدواج کنم؟ دارم از ازدواج زویا حرف میزنم. من ازدواج نمی کنم. با شما دوتا خیلی خوشحالم. شما دوتا چتون شده؟ شما دوتا با همدیگه یه روزی منو دیوونه میکنین. هیچ کدوم از حرفای منو جدی نمیگیرید. پسرت حمزه در مورد آلیا اصلا بهم هیچ جوابی نمیده. با تربیتی که دارید اینو میکنید مطمئن باشید هیچکی از اینم خوشش نمیاد. از الان اینو بهتون بگم. اگه شما بخواین پس من میتونم بهتون کمک کنم. من یه خبر تازه دارم. چه خبری؟ موسیقی لطفا. باشه. صبر کن. دام. مرسی. آقا حمزه عاشق شده. واقعا؟ بله. وای دختره بیچاره. میدونم. نکنه خود حمزه این حرفو بهت زده؟ بابا من مطمئنم عاشق شده. گاهی وقتا گوشی به دست تو باغچه میچرخه، گاهی وقتا هم یه گوشه میشینه و بارها تلفنش رو چک میکنه و جواب پیاما رو میده. و بابا گاهی وقتا توی اتاقش میشینه و ساعتها با تلفن حرف میزنه. همه این نشانه ها نشانه عشقه. دقیقاً، کاملا درست. حرف مزخرف نزن. این وسط دختره کجاست؟ مامان جان اون ور خط. و در ضمن دعا کنین اون دختر باشه. اگه دختر نباشه ممکنه مشکل بزرگتر باشه. میدونی نکته مهمی رو اشاره کرد. از این به بعد حواست به پسرت باشه. روزی نیاد که پسرت به کال از دستت بره. من نمیذارم این اتفاق بیفته. من با خاور در مورد آلیا حرف زدم و حمزه هم باید این وصلت رو قبول کنه. خب حرف بزن. نظرت چیه؟ به نظر من آلیا قراره یه جنجال بزرگی تو این خونه راه بندازه. واقعا؟ آره من ازش خوشم نمیاد. آره. چی میتونه غمگین تر از این باشه؟ یه آدمی که مدت هاست درد داره و خیلی توی اذیته و با همون درد و اذیت داره شب و روز زحمت میکشه، نه برای خودش، برای ما دوتا. حتی نذاشته ما بفهمیم که از صورتمون خنده و لبخند پر نزنه، حتی اگه خودش نخنده. هیچ غمی بزرگتر از این نیست. هیچ غمی. بابا صدیقی همه زندگی و جون منه. من نمیتونم از دستش بدم. هیچ اتفاقی نمیفته. برای اولین بار دارم افسوس میخورم چرا پسر نیستم. اگه پسر بودم شاید دردشو بهم میگفت، همه چیو بهم میگفت. توی این درد و غمش منو تکیهگاه خودش میکرد. اینقدر بی‌پناه هیچ وقت ندیده بودمش، هیچ وقت. من فکرمو کردم بابا با صدیقی حرف میزنم. اون حق نداره که فقط ما رو دوست داشته باشه و نگرانمون باشه. اون برامون این همه درد و تحمل میکنه ولی ما برای اون نمیتونیم کاری کنیم. من تا بتونم براش هر کاری میکنم. بس کن. چرا بهمون هیچی نگفت؟ چرا نگفت؟
امروز چرا ساکتین؟ نه سلامی نه علیکی. بابا شما با ما کار خوبی نکردین. من چی کار کردم دخترم؟ بس کنید بابا. شما ما رو فریب دادی. ما رو از خودتون دور کردین، اونم زمانی که به ما نیاز داشتی. نه دخترم، من همچین کاری نکردم. پس لطفاً اگه میشه ساکت بمونید. بذاری که ما خشممون رو خالی کنیم. از اینکه توی این خونه موندیم نگران هستید نه؟ چی؟ بابا ما در مورد بیماری شما میدونیم. ناراحتی شما دوتا بجاست، اما من نمیخواستم شما رو ناراحت کنم. بابا شما فکر میکنین فقط شما حق دارین که برای ناراحتی ما ناراحت بشین؟ چون ما رو لایق ندونسته واسه همین. چون دختریم فقط باید ازدواج کنیم و بریم. مگه نه؟ شما واسه درد و غماتون حتی به اندازه اینکه یه دختر توی دارایی پدرش حق داره بهمون حق ندادین. باشه درسته، اشتباه من بوده، منو ببخشید. با من دعوا کنید، اعتراض کنید، قهر باشید، اما خودتون اذیت نکنید بچه ها. خودتون میدونید من فقط یه نقطه ضعف دارم. من نمیتونم توی چشماتون اشک ببینم. بابا بهمون قول بدید. قول بدین که دیگه در این مورد هیچ رو ازمون پنهون نمی‌کنین. هیچ رو پنهون نمی کنم دخترم. باید برات قولنامه امضا کنم که هیچ رو پنهون نمی کنم. صبونه حاضره، بخورید بعد برید. خوب میشه، شما بشینید.
داری بی‌محلی میکنی؟ نه. قول داده بودی تماس میگیری. همسه، حال بابا خوب نیست. چرا چی شده؟ من بعدم باهات حرف میزنم. دختر داره چی کار میکنی؟ یه لحظه. اصلا چرا امروز زود برگشتی؟ اینجا چه خبره دخترم؟ مامانت کجاست؟ رفته خونه همسایه. خب میتونی بهم بگی دنبال چی میگردی؟ دنبال پرونده بیماریتونم. چون خودتون که هیچی نمیگین و منم نمیدونم چه خبره و پیش کدوم دکتر میرین. پرونده رو بهم بدین. الان به همین لحظه پرونده رو بهم بدین. وگرنه قسم میخورم من این خونه رو زیرو میکنم. دارم براتون قسم میخورم. پرونده رو بدین. نمیدونم. آه باشه. خوبه. از خودم میپرسیدی دخترم چه نیازی به این ریخت و پاش بود؟ زود باشین بدین دیگه. بفرما دخترم. ممنون. مگه میفهمی چی نوشته؟ اشکال نداره. شما نگران اون نباشید. من میخواستم بهتون مژده بدم. بیخیال تو پرونده رو بخون. چه مژده‌ای؟ نکنه استعفا دادین؟ جواب بله رو به خواستگار حنا دادم. عجبا. آدم مگه اینجوری مژده میده؟ یعنی نباید 1 کیلو شیرینی میگرفتی دستت و میومدی خونه؟ های؟ اصلا هیچی بلد نیستی. نه الان میرم میگیرم. نه داشتم شوخی میکردم. اذیتتون میکردم. خیلی شیطانی دختر. من برم این مژده رو به عروس خانم بدم باشه؟ اما پرونده رو بده دختر. هر وقت خوندم براتون میارم. خوبه. هی هانا، اینو ببر، قشنگ نیست. این یکی برای من بذار باشه. داری چی کار میکنی؟ چی؟
فکر کن این اتاق چقدر بزرگ میشه مگه نه؟ و این میز کنتو که توی آشغال میندازم، به جای این هیچی نمیذارم. روشنی از اونجا میاد، خیلی حال میده. و این 2 تا تخت، اینا رو کنار هم میذارم، از این ور به اون ور قلط میزنم و راحت میخوابم. خیلی قراره بهم خوش بگذره. تو عقلت از دست دادی. ببخشید، شما چیزی گفتین؟ و این پرده، اینو هم عوض میکنم. هیچ وقت ازش خوشم نمیومد. رومی چه مزخرفیه داری میگی؟ مزخرف؟ والا من مزخرف نمیگم. دوره تو دیگه تو این اتاق تموم شده. توی این اتاق که هیچی، حتی توی این خونه هم تموم شده. یعنی چی؟ تو چی میخوای بگی؟ میخوام اینو بگم که بابا جواب بله رو به خواستگارت داد. خوشحالی مگه نه؟ شیرینی میخوری ها؟ شیرینی بیارم؟ میرم برات شیرینی بیارم. الو. اول از همه خیلی ممنون از اینکه بعد 24 ساعت با هم تماس گرفتی و بهم نشون دادی من به هیچ وجه اولویتت نیستم. حمزه. الو. الو حنا، تو خوبی؟ حنا تو خوبی؟ چرا گریه میکنی؟ الو حنا، تو کجایی؟ بیام پیشت؟ حال بابات خوبه؟ نه لطفا نه یا حمزه. حنا آروم باش حنا، آروم باش. اگه کسی به چیزی گفته حنا، قسم میخورم بی خیالش نمیشم. حمزه من حنا چرا درست حرف نمیزنی؟ من بعدم باهات تماس میگیرم. الو گاهی کارای عجیب میکنین. همینجوری خشک و خالی پشت تلفن بله رو گفتین و تمام. خشک و خالی دیگه چیه خانم؟ کاشف با هم تماس گرفت، ازم پرسید که فکراتو کردی. منم گفتم ما به این وصلت راضیم. چیز دیگه ای باید میگفتم. نه منظورم اینه شما ازشون زمان میخواستین، ما هم طبق اصول بهشون جواب بله رو میدادیم. و از حنا هم تو چی فکر میکنی؟ حنا با تصمیم من مخالفه؟ نه موضوع این نیست، من فقط کافیه. تو خیلی خوب میدونی که من به این رسم و رسومات مزخرف جامعه علاقه‌ای ندارم. سال هاست که کاشف رو میشناسم. اونم خیلی دوست نداره سر چیزایی مسخره وقتشو تلف کنه. و مونده موضوع سوال پرسیدن از حنا. پس توی رابطه پدر و دخترمون اونقدر اعتماد هست که اگه اون مخالفتی داشته باشه بیاد و به من بگه. باشه درسته. خب شما برای از این به بعد چه فکری کردین؟ چیزی برای فکر کردن نیست. هر دو خانواده میشینیم و تصمیم میگیریم که چطور جشن بگیریم. اصلا یه کاری میکنیم، 3-4 روز دیگه خودمون خونشون میریم. درسته؟ درسته.
راستش دخترم، مامانت با حرفش بدجور ذهن منو درگیر کرد. به هر حال من که بهش اطمینان دادم، اما الان اومدم پیش تو تا خودم مطمئن بشم. چه درگیری ای بابا؟ همین که آیا دخترم اونقدر بهم اعتماد داره که من برای اون تصمیم اشتباهی نمیگیرم؟ حتما حالا فکر میکنی چرا این سوالو میپرسم. من فقط اینو میدونم که هیچی برای این تصمیمم ندارم. تو اون خونه اذیت نمیشی. عزت، احترام و همه اون خوشحالی رو به دست میاره که لیاقتشو داری. فقط اینقدر میخوام بدونم که این اعتماد و اطمینانم یه طرفه که نیست. دخترم منو قابل میدونه براش تصمیم بگیرم یا نه. چرا دعوا رو انداختی؟ اون چطور به دست زده؟ میخوای بکشی؟ آره زندش نمیذارم. برای من هیچی مهمتر از اعتماد شما نیست. خوشبخت بشی دخترم. توی چشمای سیاهش تاریکی رو که دیدی، ببین توش گم نشی. وای به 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 به، آفرین آفرین. پسرم از دی ان ایت ثابت میشه که تو پسر واقعی منی. دی ان ای؟ آره والا، همونقدر که من بد میخونم تو هم همونقدر بد میخونی. بیشتر از این دی ان ای چطور ثابت کنه؟ شما عاشق شدین؟ وای پسرم، تو سن و سال تو که بودم هر روز عاشق میشدم. دارم از عشق حرف میزنم. تو از چه عشقی حرف میزنی؟ وقتی نبینیش بیقرار میشی. انتظار تو رو میکشه. آرزو داری ببینیش و اونم بیقرارت باشه. اینم عشق جالبیه. همش داری از حسرت و ناامیدی حرف میزنی. بی خیال شو. کی هست؟ یکی هست. یکی هست که من از خودش دور نگه میداره. نمیذاره نزدیکش بشم. یا شاید داره امتحانم میکنه. عالیه، بخون تا دلت میخواد عاشقش شو. اما پسر، دست و پای اونو نبند. بذار اون خودشو آزاد و رها حس کنه.
اون چطوری روی شونت دست چرا گذاشته؟ بابا رو انداختی؟ اون چطور به دست زده؟ میخوای بکشیش؟ آره زندش نمیذاره. هی، چرا هنوز بیداری؟ خوابم نمیاد. خب همیشه میاد. اما اگه بیدار بمونی یعنی یه دلیلی داره. رومی چرا بحث میکنی؟ فهمیدم. تو به خاطر ازدواجت آشفته شدی. اصلا نمیفهمم. اونو حتی نمیشناسم. درستم ندیدمش. یعنی چه اخلاقی داره؟ عادتهای ما به هم میخورن یا نه؟ هیچی نمیدونم. پس مشکل اینه. به نظرم راحت بگیر. با استرس داشتن هیچی نمیشه. در ضمن بابا صدیقی حتما با فکر و دقت تصمیم گرفته. تو رو که به یه آدم بی‌نام و نشون نمیده. و خدا نکنه، خدایی نکرده، اگه یه ذره مشکلی چیزی پیش بیاد ما کنارت هستیم مگه نه؟ باشه؟ اینقدر نگران نباش. اتفاق بدی نمیفته. میرم نماز بخونم. با خدا حرف میزنم. بنده خوبش هستم نه؟ به حرف من گوش میده. تو هم پاشو. تو چطوری اومدی اینجا؟ اینجوری. خب بی خیال، بابات چطوره؟ الو، شما الان تایم کارتون نیست؟ هر کی زنگ زد جوابش رو میدی؟ شما کی هستین؟ رومیسا صدیقی. مخفف اسمم رومیه. رومیسا. داداش الان قراره یه دعوای بزرگ راه بیفته. خواهرزن آینده تو نمیتونی بشناسی؟ رومی، حالا چطوره؟ من خوبم، اما اگه شما میخواین خوب باشین پس عصر بیاین خونمون. چرا؟ جناب صدیقی شما رو دعوت کرده، میخواد ببینتتون. ساعت 6 باشه، تشریف بیارید. رومی، خیلی یهویی در مورد بیماریش فهمیدیم. نمیدونیم که چی کار کنیم و چطور. خب از یه دکتر خوب وقت ملاقات میگیریم و میبریم معاینش کنن. اینقدر راحت نیست همسر. چرا انقدر راحت نیست؟ تو چی بهش میگی؟ اینکه کی هستی؟ میگی دوست پسرمی؟ مشکلی نه؟
پس باشه، من امروز این مشکل رو حل میکنم. به کی زنگ میزنی؟ به بابام. بهش میگم امروز بره خونتون خواستگاری. حداقل یه آشنایی اولیه پیدا میکنیم. حمزه لطفاً الان وقت شوخی نیست. خب برای منم این چیزا شوخی نیست حنا. در واقع این اشکایی که داره از چشمات میاد، میخوام برای پاک کردنشون این کارو بکنم. قسم میخورم اگه دلیل اشکات یکی دیگه میبود آتیشش میزدم. این که در کنارت باشم و نتونم بهت کمک کنم، این بدترین حسیه که من میتونم داشته باشم حنا. من فقط میخوام بهت کمک کنم. تو میخوای به من کمک کنی؟ خودت چی فکر میکنی؟ پس یکم زمان بده لطفاً. सब्र किया दर्द सा है तेरी चौखट पे बैठे रहे भोले हम भोले तुम और जमाने की सुनते गए मेरी तूने ना सुनी कभी क्यों मैं तुमको पुकारूं आंसू बैठे कैद पलकों पे कैसे इनको बहाऊं इश्क किया मैंने हाँ मैं